وقتی یک کسب و کار مشتریشو از دست بده و نتونه کالاهاشو بفروشه، دچار کسادی میشه. طبیعیه که تولید کاهش پیدا کنه چون تقاضایی براش نیست. وقتی این اتفاق در یک اقتصاد فراگیر بشه و ادامه پیدا کنه، کل اون اقتصاد دچار کسادی و بعد دچار رکود میشه. رکود، پدیده‌ای که مثل یک سایه همواره اقتصادهای جهان رو تعقیب میکنه و هر از گاهی سراغ یکی از اونا میره و همه اقتصادها تلاش میکنن تا شرایطی رو به وجود بیارن که با رکود روبرو نشن. این تلاشیه که بارها غرب انجام داده. نمونه شاخص اون پیشنهادی بود که کینز برای برون رفت اقتصاد آمریکا از رکود دهه 1930 مطرح کرد. کینز معتقد بود وقتی در یک اقتصاد تقاضا به اندازه کافی وجود نداشته باشه، رکود پیش میاد. در واقع در وضعیت بد اقتصادی مردم کمتر پول خرج میکنن و این باعث کاهش تقاضا و به دنبال اون کاهش مصرف، افزایش بیکاری و کاهش تولید ملی میشه. پیشنهاد کینز این بود که دولت برای خروج از رکود باید مردم رو به مصرف بیشتر ترغیب کنه. مردمی که در اون موقع صرفه‌جو بودند، درست مصرف می‌کردند و پس‌انداز بیشتری داشتند. مردم به صورت فعال و داوطلبانه صرفه‌جویی رو در زندگیشون دنبال می‌کردند. یعنی سبک زندگی فروگال. این برای مردم خوب بود، اما برای اقتصاد ضرر داشت، چون باید از رکود خارج می‌شد. غرب با یک تناقض مواجه شده بود. باید بین مردم صرفه‌جو و بیرون رفتن از رکود یکی انتخاب می‌شد. غربی‌ها نجات اقتصادشون رو ترجیح دادند. از یک سو پروپاگاندا و تبلیغات مردم رو به مصرف بیشتر ترغیب کرد و سوی دیگه وام‌ها و اعتبارات دست مردم رو برای مصرف بیشتر باز گذاشت. تغییر در سبک زندگی مردم رو به بزرگترین مصرف کننده کالاهای تبلیغاتی تبدیل کرد و آرامش مردم در رقابت بر سر کسب پول بیشتر برای مصرف بیشتر از بین رفت. ادامه این روند نه تنها آرامش رو از جامعه غرب گرفت، بلکه یکی از عواملی بود که زمینه‌ساز بحران اقتصادی اخیر شد. پس‌انداز حداقلی و مصرف حداکثری همراه با اخذ وام‌های گسترده امروز بدهی آمریکا رو به حدی رسونده که دیگه بازپرداخت اون در یک نسل ممکن نیست و نسل‌های بعدی پیش از تولد بدهکارند. تمدنی که صرفه‌جویی رو کنار گذاشت و به مصرفگرایی رو آورد، حالا برای عبور از بحران مجبوره که فراتر از صرفه‌جویی با ریاضت اقتصادی مشکلات خودش رو حل کنه. مردم هم مجبورن با محدود کردن اجباری هزینه هاشون فشار زیادی رو تحمل کنن. راهی که غرب برای حل تناقض بین صرفه‌جویی مردم و رکود در اقتصاد انتخاب کرد، اونها را نجات نداد. فهم اقتصاددانان غربی از این تناقض اشتباه بود. اساساً تناقضی در کار نبود. اگر به سراغ الگوی معیشت اسلام بریم، میتونیم موضوع رو بهتر بفهمیم. اسلام از یک سو افراد رو به قناعت دعوت میکنه و از اونا میخواد تا در زندگی خواسته هاشون رو با امکانات و لوازمی که در اختیار دارن تطبیق بدن و سوی دیگه از اونا میخواد تا در تأمین معیشت خود تنبلی نکنند و برای دنیاشون طوری کار کنند که انگار میخوان تا ابد در اون زندگی کنند. توصیه به قناعت همراه با کار، تلاش و سخت کوشی چی به دنبال داره؟ وقتی افراد به کم قانع باشن، مصرف اونا کمتر و پس‌اندازشون بیشتر میشه. این میتونه زمینه خوبی برای سرمایه‌گذاری و ایجاد زیرساخت‌های تولید باشه. ضمن اینکه اگه افراد یک جامعه کاری و تلاشگر باشند، تولید کالا و خدمات نه تنها دچار رکود نمیشه، بلکه رونق پیدا میکنه. با مصرف پایین و تولید بالا، مازادی به وجود میاد که میتونه صادر بشه. فراتر از اینها، قناعت آرامش قلبی ایجاد میکنه، چرا که افراد در آتش حرص برای مصرف بیشتر نمیسوزند. وقتی به کم رضایت میدن، به غنا و بی‌نیازی میرسن و چون کمترین نیازو به دیگران دارن، احساس ضعف و ذلت نمیکنن و عزت پیدا میکنن.